سلام دوستان، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. من صبا هستم از کشور رومانی. ببینین کی اینجاست. بعد از مدت ها میلاد اومده. آره میلاد اومده تو ویدیو. سلام دوستان، میلاد هستم از کشور رومانی. سال 5 دندون پزشکی هستیم. امیدوارم که این ویدیو مورد توجهتون قرار بگیره. امروز میخوایم در مورد هزینه‌های مهاجرت باهاتون صحبت کنیم. یعنی چقدر پول نیاز داریم برای مهاجرت. البته در مورد مهاجرت تحصیلی داریم صحبت میکنیم که برای مهاجرت تحصیل، چه برای کالج چه برای دوره‌های دندون پزشکی اینا چقدر پول نیاز داریم. ما این هزینه ها رو دو دسته کردیم. یکی هزینه هایی که توی کشور ایران پرداخت کردیم و هزینه هایی که در کشور رومانی پرداخت کردیم. پس با هم شروع بکنیم. اول در مورد هزینه هایی که توی کشور ایران کردیم صحبت بکنیم. یکی هزینه های ترجمه هستش. البته این قیمت هایی که ما میگیم به روز هستش، یعنی اون پذیرش هایی که امسال برای بچه ها انجام دادیم با توجه به اونا داریم این هزینه ها رو میگیم، وگرنه 5 سال پیش هزینه ها متفاوت بود. البته به یورو فکر نکنم زیاد فرق کنه، همون موقع هم همین قدر یورو میشد، الان هم همون قدره، فقط به ریالش فرق میکنه. در مورد هزینه ترجمه ها که نزدیک 16 میلیون تا 20 میلیون میشه، بسته به اون مدارکتون داره. مثلا بعضیا عدم سوء سابقه رو مجبور شدن 2 بار بگیرن یا همچین هزینه هایی رو مجبور شدن 2 بار انجام بدن، برای همین متفاوته. اما شما از 16 میلیون تا 20 میلیون در نظر بگیرین که حدودا میشه 200 تا 300 یورو. هزینه عدم سوء پیشینه که واقعیتش 20,000 تومان میشه که مبلغ زیادی نیستش. حالا بخوایم به یورو هم بگیم خیلی کمتر میشه، چون یورو خودش الان به نرخ روز چند امروز؟ حدودا 75,000. آره امروز 75,000 تومان، تقریبا میشه 1/3 یورو، تقریبا میشه 20 سنت اینا. بله تقریبا آره دیگه 20 آره 20 سنت میشه. آره بعد برای همین اونو هنوز توی هزینه ها نمیشه گفت که آره هزینه زیادیه، چیز تقریبی داریم. آره تقریبیه. خب هزینه بعدی که باید در نظر داشته باشین هزینه مربوط به تمکن مالی هست. باید حدود 4,500 یورو به ارز دولتی توی یکی از بانک‌های ایران شما سپرده داشته باشید که جهت ارائه به سفارت و همچنین اداره مهاجرت رومانی ارائه بدین اینا رو. چیزی که مهمه اینه که شما باید این 4,500 یورو به ارز دولتی رو 24 تا 48 ساعت تو بانک سپرده کنید که بانک بعداً بهتون بتونه این نامه تمکن رو صادر کنه. هزینه صدور تمکن هم از سمت بانک چیزی حدود 20 تا 25,000 تومانه. برای اون هم زیاد نیست، همون میگم دیگه میشه 30 سنت. بله. مورد بعدی بیمه مسافرتی است که باید اینو جهت ارائه به سفارت در نظر داشته باشید. برای گرفتن بیمه مسافرتی از یکی از بیمه‌های معتبر داخل ایران میتونید اقدام کنید، مثل بیمه سامان، مثل بیمه ملت و چند تا بیمه دیگه که سفارت تایید میکنه ازتون. هزینه بیمه مسافرتی هم حدود 1 میلیون تا 1,500,000 تومان، چیزی معادل 20 تا 30 یورو هستش. آره 20 تقریبا 20 یورو اینا میشه. و یادتون هم باشه که 6 ماهه بگیرین، چون که ویزای دانشجویی که اقدام میکنین لانگ استی هستش. برای لانگ استی بهتره که 6 ماهه بگیرین. حداقل 6 ماه. آره دیگه حداقل 6 ماه. حالا 1 سال هم باشه مشکلی نداره، ولی 6 ماه کفایت میکنه. آره پس این هم میشه 20 یورو. 20 یورو. هزینه بعدی آزمایشات و همون معاینات پزشکیه. ببینین یه تعداد آزمایشات و دانشگاه‌ها ازمون میخوان، مثل HIV و HPS و بعد سیفلیس و اینجور آزمایشات که این آزمایشات هورمونی هستن و خیلی گرونن، نزدیک 2 تومن اینا میشه فکر کنم. البته اگر بخواین آزاد پرداخت بکنین، بعضی دفترچه دارن این شاید هزینه رو ندن. و بعدش شما این آزمایشات رو با خودتون میبرین پیش یه پزشک متخصص عفونی و این پزشک متخصص عفونی براتون یه دونه مینویسه نامه. آره سلامت پزشکی مینویسه، نامه سلامت پزشکی مینویسه که این فرد از لحاظ جسمی و از لحاظ روانی سالم هستش. حالا یه چیز داخل پرانتز بگم یادم افتاد، این همین نامه رو باید ببرن تا جایی که آدم نظام پزشکی تایید بشه. آره که صحت اون دکتری که این نامه رو نوشته، که بدونن که این دکتر واقعا تو نظام پزشکی شماره ثبت شده داره. آره هزینه اونم زیاد نمیشه. تا جایی که من یادم میاد بچه‌ها مثلا حدود همون 400 اینا دادن. پس جمعاً اگر حساب بکنیم با آزمایشات و هزینه نظام پزشکی، نهایتش میشه 30 یورو. هزینه بعدی اقرارنامه محل سکونت هسته. شما باید برین ثبت اسناد و به اسم خودتون، نه اسم پدر و مادر،
به اسم خودتون یه دونه اقرارنامه بنویسن که فلانی تو این آدرس زندگی میکنه و هزینه اینم 600,000 تومانه که اگر به یورو حساب کنیم میشه 8 یورو. مورد بعدی پست مدارکتون هست. پست مدارک در زمان ما سال 2020 در زمان کووید اجباری بود، یعنی حداقل دانشگاه ما ازمون میخواست که مدارک رو بهشون به صورت فیزیکی ارسال کنیم. واسه این کار ما حدود 1 میلیون تومان هزینه کردیم برای ارسال همه مدارکمون به رومانی و تا جایی که اطلاع دارم الان این مورد برداشته شده و دانشجو بعد از ورود به خاک رومانی میتونه این مدارک رو دستی تحویل دانشگاه بده. دقیقاً. آره دیگه الان اون موضوع دیگه نیست، یعنی پست مدارک رو فکر کنم برداشتن امسال. شاید بعضی از دانشگاه‌ها بازم بخواد، شاید ولی بعضی از اکثر دانشگاه‌های تاییدی که حالا ایرانی‌ها دوست دارن اونجا اپلای کنن اینه که بعد ورود میتونید مدارک رو ببرید با خودتون. هزینه بعدی که باید در نظر داشته باشین $150 برای سفارت هستش. موقعی که شما برای مصاحبه به سفارت میرین $150 با خودتون ببرید که چون اونجا ازتون میخوان اینو و تأکیداً دلار آبی میخوان ازتون، اینو یادتون باشه حتما. و اینکه $150 باشه، تاکید میکنم، یورو قبول نمیکنم. آره یورو حتما دلار باشه. هزینه بعدی که باید در نظر داشته باشین هزینه پروازتون هست. برای این منظور با نرخ امروز ما حساب کردیم با پرواز ترکیش از مبدأ تهران به مقصد بخارست. حالا میتونه شهرهای دیگه از ایران و شهرهای دیگه از رومانی باشه. حالا ما مبدأ رو تهران فرض میکنیم و مقصد رو بخارست رومانی. با این حساب با پرواز هواپیمای ترکیش شما اول یه ترانزیت دارید به شهر استانبول، بعد از توقف حالا کوتاه مدت یا بلند مدت پرواز بعدی به بخارست. هزینه این پروازتون سرجم میشه 22 میلیون تومان. حدوداً 22 میلیون تومان با نرخ امروز، چیزی حدود 350 یورو. بله درست، 350 یورو. بعد اگر هم ترکیش بگیرین حالا مزیت‌های خودشو داره که در مورد مزیت‌هاش هم حالا بخوام یه توضیح بدم. ترکیش خوبیش اینه که اول اینکه شما مستقیم ترانزیت دارید، یعنی اینکه شما بار رو تهران تحویل میدید، بخارست تحویل میگیرید. دیگه نیاز نیست که شما استانبول بارتون رو تحویل بگیرید، بار دست و پاگیر باشه براتون و دیگه مجدد سوار هواپیمای دیگه بشید برید بخارست. مزیت دیگه ای که هواپیمای ترکیش داره اینه که بهتون 10 کیلو بار اضافی میدن. اگر شما مدارک دانشجوییتون رو بهشون ارائه بدید و تایید کنه، شما میتونید 10 کیلو بار اضافی داشته باشید و همچنین تخفیف دانشجویی هم بهتون میدن. حدود فکر کنم 10 تا 15% هم تخفیف بهتون میدن. اون مبلغی که بهتون گفتیم حالا 22 میلیون تومان یا 350 یورو بدون احتساب این چیزاست. آره دیگه خیلی خوب میشه برای اولین بار که میان. مطمئنا بارتون خیلی زیاده. با این مثلا پروازهای ترکیش بیاین خیلی بهتره تا مثلا تیکه تیکه بیان. میدونم ها مثلا بعضیا میگن که پرواز ایرانی و تا استانبول بیام که خیلی ارزونه، بعدش مثلا با ترکیش بیام. راست میگن اینم میشه. آره. ولی دردسرای خودشو داره. برای بار اول به نظرم هواپیمای ترکیش خیلی مناسب داره. آره. هواپیمای پگاسوس هم هست. همین آره. قیمتش شاید مناسب باشه ولی بار رو جداگونه میفروشن. آره. یعنی یه هزینه اضافی هم باید به بار بدن. به نظر من همون برای اولین بار که میان اگر میخواین دیسک کمر نگیرین همون بار رو یه بار بدین این بر تحویل بگیرین. چون ما خودمون فکر کنم 4-5 تا چمدون داشتیم. آره بار اول خیلی سخت میشه. آره. آدم وسیله‌ای زیاد. بله دیگه 40 کیلو شما 40 کیلو من 8 کیلو دستی. آره 8 کیلو هم دستی دارین، یعنی یه دونه کوله بردارین که 8 کیلو داخلش رو پر بکنین، یه دونه هم کیف دستی میتونین بردارین. کلا از همه جاتون وسایل آویزونه. از اون بالشا توش وسایل هم میذارن. آره میتونین از اون زمستون هم باشه تا هر چقدر که میتونید لباس هم بپوشید بیاید روش. آره چون اکثر ایرانی‌ها زمستون میرسن یه چند تا کاپشن رو هم بپوشید. ما خودمون هم همین کارو کردیم و 40 کیلو هم چمدونه. تقریبا شما 50 کیلو میتونین با خودتون بیارین. سرجم بله 50 کیلو. آره. موضوع بعدی هزینه شهریه ها هستش. این هزینه شهریه که میگیم شما باید از ایران پرداخت بکنید. برای همین تو قسمت پرداختی ها از قبل مهاجرت داریم میگیم. برای همین شما باید شهریه رو پرداخت کنین که بتونین ویزاتون رو بگیرین و شهریه‌تون رو تمام کمال باید پرداخت بکنین. این سوالو خیلی‌ها پرسیدن چون دانشجویان نان ایو نمیتونن اقتصادی پرداخت بکنن، فقط میتونن. البته برای ایو هم اینجوری شده. الان دوستانی که از فرانسه اینا اومدن همون دارن نقدی سال اولو که باید حتما یک جا بدن. آره. سالهای بعد احتمالش هست.
حالا احتمالش هست. بستگی به دانشگاهش داره. آره اگر صحبت بکنیم میتونین قسطی بکنیم. بعضی دانشگاه ها، بعضی دکانات ها قبول میکنن اما همشون نه. و هزینه شهریه برای دوره‌های زبان 2100 تا 4500 یورو هستش، بسته به اون کالجی یا دانشگاهی که انتخاب میکنیم متفاوته. برای رشته‌های مثلا کارشناسی ارشد و اینا 2600 تا 4000 خورده‌ای در نظر بگیرین. البته من 4000 کم دیدم، نهایتش 3700 دیدم. برای دوره‌های پزشکی یا مثلا دندون، داروسازی اینا هم 8000 تا 8500. البته اینا نرخ‌های امسال هستش. ممکنه برای 2025 نرخ‌ها متفاوت باشه و یه 500 بیاد روی این مبالغ. البته برای کالج زبان نهایت 200 اینا میاد، زیاد نمیاد، اما برای پزشکی‌ها یه 500 یا 1000 تا میاد روش. میرسیم به هزینه‌هایی که داخل کشور رومانی باید پرداخت بکنین که چیا هستن. اولیش بخوام بگم اجاره خونه و خوابگاه هستش. خوابگاه شما باید از ایران رزرو بکنین که ماهانه 80 یورو هستش، اما پرداختش رو اینور انجام میدین. یعنی وقتی رسیدین رومانی پرداختش رو انجام میدین و ماهانه 80 یورو میشه. و اجاره خونه اگر بخواین یه سویت یک نفره بگیرین 200 یورو تا 300 یورو در نظر بگیرین. اگر مثلا حالت خانوادگی هستیم مثل من و میلاد که 2 نفری یه خونه اجاره کردیم، اولش فکر کنم 400 دادیم. آره البته اون خونه‌مون رو عوض کردیم، الان مثلا یه خونه دیگه هستیم، اما شما همون از 350 تا 550 600 یورو در نظر بگیریم. و اینجا هم اجاره خونه به این سبکه که شما وقتی که قرارداد می‌نویسین یه اجاره هم پیش میدین. یعنی اگر بخواین اون سر خونه رو تخلیه بکنین 1 ماه شما اجاره نمیدین چون از قبل دادین. پس در نظر داشته باشین اگر جایی اجاره می‌کنین مثلا 200 یورو، شما 400 یورو باید بدین به صاحبخونه. یه جورایی همون رهن خودمون میشه. آره دیگه، رهنش اندازه یه دونه اجاره هستش که پیش میدین. هزینه بعدی بعد از ورود به خاک رومانی که باید شما در نظر داشته باشید گرفتن کارت اقامت و همچنین بیمه سلامتی است که برای سال اولتون باید داشته باشید. برای گرفتن کارت اقامتتون همون بیمه سلامت برای 1 سال پیش نیازش هست که میخوان ازتون. هزینه صدور کارت اقامتتون 250 یورو میشه. من این 250 یورو رو با احتساب همه مواردی که در پیش نیازهاش هست عرض میکنم خدمت. به علاوه 100 یورو برای بیمه سلامتتون در نظر داشته باشید. آره که این 250 یورو مثلا خورد یه 100 لی به یه جای پرداخت کردیم، یه 50 لی یه جای پرداخت با احتساب همه‌شون میشه 250 یورو. آره دیگه ما ریزشون رو نگفتیم، ولی 250 یورو کلا در نظر بگیرید. و چیزی که خیلی خیلی مهمه، بعد از اینکه شما وارد خاک رومانی شدید سعی کنید تو همون هفته اول 2 هفته اول پیگیر این کارت اقامتتون باشین، چون ویزاتون مدتش محدود هست و شما باید قبل اتمام اون ویزا کارت اقامتتون رو از اداره پلیس دریافت کنین. آره دیگه، چون همه چی با کارت اقامت جلو میره. برای باز کردن حساب بانکی باید شما کارت اقامت داشته باشین و برای ایرانی‌ها هم اینجا اصلا بانک‌ها باز نمی‌کنن و اون تمکن مالی که قبلا بهتون گفتیم اونو با خودتون حتما بیارین، یه دونه آپدیت شده شو که به درد میخوره واسه گرفتن کارت اقامت. آره دیگه، برای کارت اقامت اونو بذارین، چون که شما نمیتونین اینجا حساب بانکی باز بکنین. و اینکه شما گفته بودین که برای کارت اقامت مراحل رو توضیح بدیم، اصلا چیز به قولی سختی نیسته. شما مراجعه میکنین به پلیس مهاجرت و اونجا بهتون میگه که یه چک لیستی میدن که اینا رو تهیه کنید و بیاید. مرحله به مرحله میرین جلو. مثلا این چک لیسته، مثلا فلان چیزو حاضر کن، فلان جا و فلان پرداختو بزن. آره برو مثلا فلان بانک و این پرداختو انجام بده و چیز واقعا سختی نیسته. شما میتونید همینو مثلا دونه بدونه انجام بدید. پلیس مهاجرت هم کمکتون میکنه. دقیقاً. آره بعضیا میگن که نه اصلا پلیس نمیدونم رومانی فقط صحبت میکنه، انگلیسی صحبت نمیکنه. اصلا اسمش روشه دیگه، پلیس مهاجرت، یعنی آره دیگه. مسئول کارهای مهاجرتی اونایی هستن که از خارج اومدن. آره اصلا نمیشه که مثلا پلیس مهاجرت اصلا انگلیسی صحبت نکنه، فقط رومانی صحبت بکنه. نه، خودتون هم میتونین با پلیس در ارتباط باشین و هر جایی هم مشکل داشتین پلیس بهتون توضیح میده. هزینه آخری که بعد از ورود به رومانی باید در نظر داشته باشین هزینه خورد و خوراکتون هست که اون هم نسبت به هر فرد متفاوته، ولی میانگین ما 150 یورو در نظر میگیریم.
آره این برای 1 ماهتونه دیگه، چون ما هزینه ها رو تا 1 ماه حساب کردیم. خب دوستان اگر بخوام یه دونه جمع‌بندی بکنیم، هزینه هایی که شما از ایران انجام میدین تا 1 ماه اقامتتون توی رومانی میشه 3600 تا 4500 یورو. دقیقاً همین شرایط برای کسی که میخواد برای رشته‌های پزشکی و دندانپزشکی و داروسازی اقدام کنه 10,000 تا 12,000 یورو هست. آره دوستان امیدوارم که حالا این ویدیو براتون مفید باشه. حالا هر سوالی داشتین توی کامنت ها ازمون بپرسین و هر ویدئویی یا هر چیزی ذهنتون درگیر کرده میخواین از ما که براش ویدیو درست کنیم برامون توی کامنت ها بنویسین، خیلی خوشحال میشیم که اگر هم دوست دارید که من تو ویدیو بعدی باشم حتما کامنت بذارید، لایک کنید. اگر آره دوست نداشتید بازم کامنت بذارید. نه دوست دارن، چون که توی ویدیو قبلی گفته بودن که دوست دارن. استقبال شده بود. آره فقط این یکم تنبلی میکنه دیگه، کمتر میاد. درگیری زیاده دیگه بالاخره. آره این درگیریش بیشتر از منه. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. بای بای.